شیخ مصطفی ادیب هندی وکیل آیت الله العظمی شیرازی در هند از شهر لکنو با ما همراه هستند. حاج آقا سلام علیکم، طاعات و عباداتتون قبول حق. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته، طاعات و عبادات شما هم قبول باشه ان شاء الله، قبول حق باشه ان شاء الله. ممنونم، بزرگواری. جناب آقای ادیب، در رابطه با جایگاه دو شخصیت برجسته شیعه، کلبی جواد و وفا عباس، تاجر و سیاستمدار شیعه هندی، توضیح بفرمایید. خدمت شما عرض شود که هر دو چهره، البته همینجوری که در گزارش الان دیدیم، چهره آقای کلب جواد که از خانواده اصیل روحانی هست یک چهره برجسته تر است در مقابل آقای وفا عباس که هنوز تازه به صحنه آمده. دوما آقای وفا عباس یک چهره مدرن میتونی بگید، یک چهره که مثلا از طرف غربی هست و لباس مثلا غربی زده میپوشه و الان به تازه به سیاست اومده، یک فعالیت های انسانی داره در شهر لکنو و در ایالت یوپی. در مقابلش آقای کلب جواد و خانوادهش اصیل هستن، از چندین سال بلکه چندین دهه و قدامت زیادی دارن و هم در عرصه سیاست، هم در عرصه بین الملل، هم در شیعیان و غیر شیعیان فعالیت بیشتری دارن. و این چهره جدید تقریبا میشه گفت که همین جوری که در مقاله هم اشاره شد که بھارتی جنتا پارٹی میخواد یک چهره جدید از شیعه را به عنوان چهره خودش در بین متوده مردم شیعه را نشون بده، که نمیتوانست از طریق چهره روحانی مثلا به اون هدف برسه. شاید احتمالش اینجوری باشه و الان ما این صحنه را میبینیم که چند روز قبل هم یک برنامه مفصل در شهر لکنو بود که در اون یکی از وزرای پای اول کشور از همین حزب حاکم شرکت کرد و خیلی از علما اومدن، ولی نفر اول که اومد و همه گزارش‌ها را داد آقای وفا عباس بود. بله، آیا سیاست‌های مداراجویانه این دو شخصیت برجسته هندی تونسته در کاهش تنش میان شیعیان هند و دولت فعلی تاثیرگذار باشه؟ اگر واقعیت شما ببینیم خیلی خیلی زیاد فرق نکرد بین حزب حاکم و شیعیان، چون بالاخره شیعیان آخرش مسلمان هستند و این حزب عنوان یک حزب هندو با مرکزیت هندو و به هر و به علیه و دشمنی علنی به مسلمان ها و اسلام به کار اومده. لذا ممکن از جاها یا یک شخصیت خاصی را یا در منطقه خاصی مدارا کنند، ولی در نتیجه کلی ما چیز خیلی عالی، نتیجه خیلی جالبی ندیدیم. حتی مثلا در سال قبل وقتی در دهلی، دو سال قبل در دهلی بازی از مشکلات پیش اومد، حتی شیعیان هم توش کشته شدند. لذا اینجوری نیست که اینا توانسته باشند که خیلی این پلیسی را یا این سیاست مدارجوین را به نفع شیعه کرده باشند. و حتی در عرصه سیاست هم شیعه خیلی دخالت نداره و در این کسانی هم که هستن از قدیم بودن یا از حزبهای دیگه بیشتر فعالیت دارن در مقابل حزب پارتی جنتا پارتی که قبلا دو سال، یعنی در حکومت قبلی هم وزیر شیعه داشتیم در ایالت، در خود مرکزی و در ایالت هم یه وزیر شیعه داشتیم. الان هم نه در دهلی وزیر شیعه داریم، نه در ایالت یوپی که خیلی شیعه تو یوپی هست وزیر شیعه داریم. لذا معروف هست که شیعیان و بھارتی جنتا پارتی هستند، اینجوری جلوه داده میشه، ولی در نتیجه ما چیز خیلی خوبی برای شیعیان تا حالا ندید. بله، آیا شیعیان هند در دوران حاکمیت حزب بهاراتیا جاناتا توانستند به امتیازاتی دست یابند و یا حتی در فضای سیاسی اجتماعی هند نقش آفرینی بیشتری داشته باشند؟ اگر ما چیزها را ملاحظه کنیم تا 10 سال آخر، ما میبینیم که اثرشون کمتر شده، حتی در نهادهای دولتی اثرشون کمتر شده، در شورای دبیری وزیرشون کمتر شده، در پلیس اثرشون کمتر شده، خیلی جا اثرشون کمتر شده. اون کسانی که کاندید بودند و حق داشتند را هم خیلی جا استخدام نکردند. اونجوری که اگر یک کسی بیاد تحلیل کنه میفهمه که این سیاست این است که اون جاهایی که شیعیان یا یک توده خاصی از مردم از هر مذهب غیر هندو بیشتر باشند و میتونن در انتخابات اثر بذارن، اینا افرادی مثل وفا عباس یا مثل کلب جواد را میارن سر کار
دام اتحاد شیعه از بین بره و رای علیه باجپا به یک حزب یک فرد داده نشه، پراکنده بشه و حزب حاکم با امتیازها و رای که هندوها بهش میدن حزب این منطقه را ببره و در انتخابات پیروز بشه. لذا خیلی باید شیعیان الان بهتر با عقل و با شعور و با رهنمایی بهتر عمل کنند تا بتوانند این انتخابات که دو ماه آینده در هند است در صحنه خوب و پررنگتر خود را نشون. بله، تشکر و سپاسگزارم از حضورتون در این برنامه. شیخ مصطفی ادیب هندی، وکیل آیت الله العظمی شیرازی در هند، از شهر لکنو با ما همراه بودند.